عرض سلام دارم خدمت دوستان عزیزی که پیج رو دنبال میکنن. خیلی خیلی خوش اومدید. از امروز قراره که با هم رمان خیلی قشنگی به اسم واژه مکرر عشق رو در پیج به صورت پادکست داشته باشیم. ممنونم از اینکه ما رو همراهی میکنید و دنبال میکنید. امیدوارم که از رمان ها لذت ببرید. فصل 1. آمستردام، هلند، سال 2002 میلادی. پریا از گالری بیرون آمد و در حالی که کوله‌اش را روی دوشش میانداخت نفس عمیقی کشید و هوای لطیف اواخر ماه آوریل را داخل ریه‌هایش فرو می‌داد. به راستی شهر آمستردام یکی از زیباترین فصل‌های سال را پشت سر می‌گذاشت. پسری که یک سر و گردن از او بلندتر بود پشت سرش از گالری بیرون آمد و پریا را به جلو راند. خانم، جلوی راه دیگران رو نگیر. پریا به او نگریست و به رویش لبخند زد. حالا هر دو کنار هم روی لبه جدول خیابان نشسته بودند و اسکیت هایشان را به پا می بستند. پریا به حرف آمد و گفت: دیدی چه جای قشنگی آوردمت؟ هیچ وقت تابلوهای رنگ روغن به این زیبایی دیده بودی؟ همشون شاهکار بودن، به خصوص اون بچه گدا. اونقدر طبیعی کشیده شده بود که آدم فکر میکرد واقعا اشکاش داره از تابلو بیرون میریزه. سپس رو به پسر افزود: تونی، یعنی میشه منم یه روز بتونم یه نقاشی تاثیرگذار بکشم؟ بس کن دختر، به نظر من همش یه مش آشغال بود که فقط به درد سوزوندن میخورد. این فکرهای هنری تو بنداز دور. من این بار ترجیح میدم به یک مسابقه مشتزنی برم تا یه جای خسته کننده مثل اینجا. پریا که از پوشیدن اسکیت هایش فارغ شده بود دست به کمر و با عصبانیت به پسر موقرمز نگریست و فکر کرد که او گاهی بیش از حد غیر قابل تحمل می شود. تونی یک پسر هلندی تبار بود که با هم در یک دبیرستان درس خوانده بودند و بعد از آن پی بردند علاوه بر همکلاسی همسایه دیوار به دیوار نیز هستند. رابطه‌ای صمیمانه بینشان برقرار شده بود و هنوز هم از اتمام درسشان به آن دوستی پرفراز و نشیب ادامه می‌دادند. تونی هم اسکیت هایش را پوشید و بدون آنکه متوجه عصبانیت پریا شود در کنارش توی پیاده رو شروع به سر خوردن کرد و ادامه داد: یه نقاش لاغر مردنی به چه درد میخوره؟ خوب آدم ورزشکار باشد با این هوا، عضله روی بازوهایش. خب عزیزان دل، امیدوارم که از این بخش از رمان لذت برده باشید. ما در روزهای آینده ادامه این رمان رو به صورت پادکست در پیج براتون قرار میدیم. امیدوارم که از این بخش از رمان لذت برده باشید. حتما پیج رو دنبال داشته باشید تا بتونید در روزهای آینده بخش‌های بعدی رمان رو هم گوش جان بسپارید. ممنونم از اینکه وقتتون رو در اختیار ما قرار دادید. سپاسگزارم. امیدوارم که روز خوبی داشته